شهزاد امروز زود اومدی؟ شهزاد ببینم حالت خوبه؟ چرا انقدر رنگت پریده؟ یه هفته پیش پول آوردم و داخل کمد گذاشتم، ولی الان میبینم 200,000 تاش کمه. تو راست گفته بودی، تو خونه پول نگه داشتن امن نیست. همونم شد، 200,000 تا گم شد. من چقدر بهت گفتم پول زیاد تو خونه نذار. تو خونه خدمتکارا هستن شهزاد. اصلا نمیفهمم اینا خدمتکارای قدیمی هن، چطور میشه شک کرد بهشون؟ قبلا از این اتفاقا نمیافت.